السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یکی از شبهات مهمی که روافض در ماه مبارک رمضان مطرح میکنند موضوع تراویح است که میگویند تراویح بدعت است که امیرالمومنین عمر رضی الله عنه به وجود آورد. اما در این ویدیو کتب روافض رو بررسی میکنیم و میبینیم که آیا سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم است و روافض آن را از روی تنبلی منکر میشوند یا بدعتی بوده که عمر رضی الله عنه به وجود آورد. روایت اول در مهمترین کتاب شیعه اصول کافی است. بی سواد بی شعور خر احمق این فرو کافی است. نه اصول کافی، نجس مرتد شاب عمر پرست. تو خر نه سواد فارسی نوشته کردن را یاد داری نه سواد فارسی خواندن را. احمق خر. جالب اینجاست که جناب کلانی بابی دارد در مورد اضافه شدن نماز در ماه رمضان که از امام جعفر صادق روایت است که فرمود رسول خدا صلی الله علیه و سلم در ماه رمضان بعد از نماز عتمه یعنی عشاء نماز بیشتر انجام میدادند. مردم پشت سر حضرت میایستادند اما حضرت وارد خانه میشد و آنها را رها میکرد. دوباره برای نماز میآمد، این بار نیز آنها میآمدند و پشت سر آن حضرت اسقاط میشدند. رسول خدا دوباره وارد خانه میشد و آنها را ترک میکردند. حضرت آنها فرمود بعد از نماز عتمه یعنی عشاء در غیر ماه رمضان این نماز را نخوانید. این روایت را توصیلی در تهذیب الاحکام آورده و تصحیح کرده و مجلسی نیز این روایت را تصحیح کرده است. روایت دوم در کتاب تهذیب الاحکام آمده است که از امام صادق روایت است که فرمود زمانی که ماه رمضان فرا میرسید رسول الله صلی الله علیه و سلم در نماز پیش می‌آمد و من نیز چنین میکنم و شما هم چنین کنید. روایت بعدی از ابی عبدالله روایت است که فرمود رسول الله صلی الله علیه و سلم در ماه رمضان در نماز پیش می‌آمدند. پس از این روایات نتیجه میگیریم که نماز تراویح از جمله سنت‌های پیامبر صلی الله علیه و سلم در ماه رمضان است و روافض آن را به خاطر تنبلی ترک میکنند. این یعنی چی؟ یعنی خریت محض. نه خریت نسبی هم نه خریت محض، یعنی خود خری. این عبارت نشان می‌دهد که رسول خدا به جماعت خواندن نافله را مشروع نمی‌دانسته است و علا دلیل نداشته است که وقتی متوجه حضور مردم و اقتدای آنها به نماز می‌شده نماز را رها کند. ثانیاً نماز نافله مخصوص ماه رمضان است. همان گونه که در روایت آمده رسول خدا نافله رمضان را به جا می‌آورده است. اما بعد از اینکه چند مرتبه متوجه حضور مردم شد و نماز را قطع کردند، بعد از نماز صبح رسما به مردم اعلام فرمودند که بعد از نماز عتمه در غیر ماه رمضان نافله را نخوانید. یعنی رسول خدا بعد از قطع کردن نماز نافله و ترک کردن آنها و تفهیم عدم مشروعیت نماز نافله را به جماعت خواندن این مطلب را بیان فرموده است که این نافله مخصوص ماه رمضان است. در نتیجه این روایت نیز به نفع مذهب شیعه است که نماز نافله رمضان را به جماعت مشروع نمی‌دانند و به هیچ وجه مطلب مورد استدلال اهل سنت را اثبات نمی‌کند. در روایت دیگر نیز آمده است که رسول خدا بعد از نماز عشاء نماز می‌خواند، مردم می‌آمدند به نمازش اقتدا می‌کردند به محض اینکه آنها تکبیر می‌گفتند رسول خدا نماز را رها می‌کرد و به منزلشون می‌رفت. دوباره وقتی مردم پراکنده می‌شدند رسول خدا به مصلای خودش برمیگشت، دوباره مردم می‌آمدند و دوباره رسول خدا نماز را رها کرده و به منزل می‌رفتند. روایت صحیح بخاری در تایید این روایت. نظیر همین روایات را بخاری در صحیحش آورده و در آن تصریح شده است که رسول خدا رسما نمازگزارانی را که پشت سرش نماز خواندند از به جماعت خواندن نهی کرد و دستور داد که در خانه‌هایشان نماز را به جا آورند. ثابت می‌گوید رسول خدا حجرهایی از لیف خرما یا حصیر ساخت برای نماز خواندن در آن خارج شد. مردانی به دنبال حضرت در آن حجره رفتند و به نماز رسول خدا اقتدا کردند. شب دیگر نیز آمدند اما رسول خدا از نماز خواندن با آنها خودداری کردند و برای نماز بیرون نیامد. مردم صدایشان را بلند کردند و درب خانه حضرت را زدند. رسول خدا در حال خشمگین به سوی آنان خارج شد و فرمود برید نمازتون را در خانه بخوانید، چرا که نماز شخص در خانه بهتر است مگر نمازهای واجب. ابو هریره از رسول خدا نقل کرده است که اون حضرت فرمود هر کس نافل ماه رمضان را با ایمان و قرب علی الله بخواند خداوند گناهان گذشته او را میبخشد. ابن شهاب گفته رسول خدا از دنیا رفت و وضعیت به همین صورت بود. نماز تراویح را بدون جماعت می‌خواندند. در زمان خلافت ابوبکر و اوایل خلافت عمر نیز به همین صورت بود. جماعت شاب امرت پرست عمری خر. شاب امرت پرستان میگویند پیامبر نماز تراویح خوانده. سوال اینجاست اگر پیامبر تراویح خوانده و این نماز در زمان پیامبر بوده، چرا آبی بن کعب صراحتاً میگوید این نماز در زمان پیامبر نبوده و بدعت است؟ اگر این نماز در زمان پیامبر بوده و پیامبر هم این نماز را خونده، چرا عمر در صحیح بخاری میگوید نعم البدعه؟ آیا عمر از سنت خبر نداشت و جاهل بود به سنت پیامبر؟ آیا عمر بن خطاب دروغ گفته؟ چطور نمازی که در زمان پیامبر بوده و پیامبر خوانده میشود بدعت؟ یا شما دروغ میگویید و این کلام عمر ثابت میکند تراویح بدعت عمر است؟ یا عمر جاهل به سنت بوده؟ مگر میشود هم سنت باشد هم بدعت؟ احمقهای خر عمری. The donkey bird take shit. The donkey taking a shit. Oh, look at that donkey taking a shit. Oh, and صحيح أن سيدنا عمر بن الخطاب
قال عن التراويح نعمة البدعة هي؟ نعم صحيح. في عهد عمر في ليلة من الليالي خرج عمر فوجد الناس يصلون، 2 يصلون مع بعض، 3 يصلون مع بعض، واحد يصلي الحالة واحد يصلي الحالة. فقال عمر لو جمعتهم على إمام يعني يصلي بهم، فجمعهم على أبي بن كعب وتميم الداري. فقالوا له يا عمر ما هذا؟ قال نعمة البدعة هي. قال نعمة البدعة هي، يعني أمر جديد لكنه جاء حسن، ما في شيء اسمه بدعة حسنة وبدعة سيئة. طالما أنها بدعة، إذا اتفقنا على شيء أنه بدعة فبدعة سيئة، لقول النبي صلى الله عليه وسلم كل بدعة ضلالة. فإذا أعم النبي صلى الله عليه وسلم قال كل بدعة ضلالة، إذا لا يمكن نحن أن نقول هناك بدعة حسنة. البدع كلها ضلال بهذا الحديث، كل بدعة ضلالة وليس في الإسلام بدعة حسنة. هل صحيح المراجيح؟ الله أكبر الله أكبر، صلى الله عليه وسلم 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 نزل سلم صلى الله عليه وسلم الله أكبر، انفجر علينا. با سلام خدمت همه برادران اهل سنت. با تمام احترامی که براتون قائلم، آیا میدونستید که شما خرید؟ خدا نکرده این حرف من نیست، بلکه حرف صحابی جلیل عبدالله ابن عمر ابن خطابه که شما رو خر دونسته. علتش هم اینه که شما تو ماه رمضان نماز تراویح رو به جماعت میخونید. شاید بگید ابن عمر کجا گفتن؟ کتاب ببینید، اسم کتاب آثار صحیحه صحابه است که از ابن عمر نقل شده. میگه روزی فردی ازش پرسید آیا تراویح پشت سر امام جماعت بخونم؟ ابن عمر گفت میخوای مثل الاغ ساکت بمونی، برو توی خونت بخون. پس تراویح رو تو خونتون بخونید و خر نباشید. این حرف من نیست، حرف صحابی جلیل ابن عمره. نظراته برق لمع، كلماته رعد سمع، كالموج عال مرتفع.